اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. خداوند تبارک و تعالی را بسیار سپاسگزاریم و تشکر میکنیم به خاطر همه توفیقات ارزشمندش و ارزشترین و کاملترین توفیقات پروردگار، توفیق هدایت به دین مبین اسلام، یعنی هدایت به همه خوبی هایی که در تصور انسان بیاید، همه خوبی هایی که در دنیا و آخرت وجود داشته باشد. یکی از آیات ارزشمند قرآن کریم که هر آیه از قرآن قاعده‌ای برای بهتر زندگی کردن است. در حقیقت همه آیات قرآن قواعد و برنامه‌های خوب برای بهینه ساختن زندگی ما و شماست. پس با این تفسیر اکتفا کردن به تلاوت قرآن و از تلاوت منهای فهم و عمل نمیتوان زندگی داشت. زندگی ما مختل خواهد شد. اگر قرآن هر آیه قاعده است برای بهتر زندگی کردن، از خواندن تنهای قاعده زندگی یا قانون زندگی دردی را در زندگی ما دوا نمی کند. پس باید در کنار خواندن قانون به قانون عمل کرد. بهترین قانون برای بهترین زندگی قرآن هست، قانونی که هیچ وقت در طول زمان منزوی نخواهد شد، همیشه تازگی دارد و همیشه حرف برای گفتن، چون از جانب رب العالمین است. یکی از این آیات زیبا دیشب خوانده شد، امشب هم در دعا مطرح شد. یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. مد نظر خداوند تبارک و تعالی قلب سلیم هست. قلب یعنی پارچه گوشی که حیات رو به انسان تزریق می کند و به زندگی مرده انسان جان می بخشد. قلب. الا ان فی الجسد مضغه اذا صلحت صلح الجسد كله و اذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب. پس از قلب زنده و قلب سلیم حیات تولید می شود. حیات برای کل بشریت، برای زمین و زمان، نه تنها برای یک نفر. این را داشته باشیم که اگر یک نفر از این میلیاردها بشر حیات واقعی پیدا کند، این حیات می تواند جامعه بشری را تزریق کند. اگر این حیات رو احتکار نکنیم و این هدایت رو احتکار نکنیم، اگر بی عرضه نباشیم، اگر به اندازه مواد فروشا عرضه داشته باشیم که جامعه رو چطوری به تباهی میکشونن و حیات رو از جامعه میگیرن، اگر ما مسلمان ها هم عرضه تبلیغ دین و دعوتگری رو داشته باشیم
و سخاوتمند باشیم و بذل و بخشش هدایت و حیات و علم و تقوا و اخلاق رو داشته باشیم، جامعه بی اخلاق و بی حیات و بی تقوا با تقوا و با اخلاق خواهد شد. از بخیلی ما و شماست که چیزهای خوب رو احتکار میکنیم، در نتیجه بدان و بدصفتان چیزهای بد رو دارن بذل و بخشش میکنن. چیزی دیگر نیست. کنتم خیر امة اخرجت للناس تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر و تؤمنون بالله. باید خارج شد، باید حرکت کرد. این یک مطلب مختصرا بهش میپردازیم. مطلب دوم، سبحان الله و الحمد لله و لا اله الا الله و الله اکبر. این ذکری که بین هر دو سلام این جمع با هم تکرار میکنن. این 4 تا جمله هم خیلی عظیمه. سبحان الله تسبیح خدا یا تقدیس خدا، و الحمد لله تحمید خدا، و لا اله الا الله توحید خدا، و الله اکبر تعظیم خدا. تسبیح و تقدیس، تحمید، توحید، تعظیم. فکر نمی کنم که وردی و ذکری دوست داشتنی تر از این تسبیح و تحمید و توحید و تعظیم نزد خدا باشد. یعنی این جمله 4 ذکر بزرگ و عظیم دوست داشتنی و محبوب خدا رو در بر گرفته. و اگر خاتمه این ذکرم با لا حول ولا قوة الا بالله خاتمه بدیم، بر گنجی از گنجهای بهشت در دنیا می نشینیم. چون پیامبر صلی الله علیه وسلم فرمودن لا حول ولا قوة الا بالله کنز من کنوز الجنه. گنجی از گنجهای بهشت در روی زمین. همین جمله، به شرطی که به محتواش واقف باشیم و آگاه باشیم و وقتی میخونیم با تمام وجود، با یقین کامل و توکل کامل و اعتماد کامل. اینا ماده های حیات بخشن برای یک حیات، نه برای نفس کشیدن. گوجه و بازنجون و نمیدونم خیار و روغن و کره و مربا برای نفس کشیدن کافیه، برای نفس کشیدن ها. ولی برای زندگی کردن و حیات داشتن اینا لازمه. اونا نمیتونه به انسان حیات بده. بگردیم به اول. من دیشب میخواستم به این مطالب بپردازم چون تو نماز خوانده شد و همچنین اواخر سوره فرقان صفحه آخر صفات عباد الرحمن. دیگه رفتیم رو مسئله مکه و برنامه های مکه. امشب یه وقفه، انشالله فردا شب مسائل شب قبل رو انشالله دنبال خواهیم کرد اگر حیاتی داشتیم. علما قلب انسان رو به 3 قسمت تقسیم کردن: قلب زنده، قلب مرده و قلب بیمار. در قرآن به هر 3 قلب اشاره شده. پس داریم قلب زنده که حیات داره و داریم قلب مرده که حیات ازش گرفته شده و داریم قلب بیمار که نیاز به دوا داره.
داره جون میده، مریضه. اگر بگم قلب ما و شما مرده است، کار درستی نیست و حرف درستی نیست، منطق نداره. اگر بگم قلب من، شما که قطعا از من بهترید، حیات کامل داره و اون قلب سلیمه، بازم حرف درستی نگفتم، چون بل الانسان علی نفسه بصیره، هر کسی دل خودشو میشناسه. و قلب سوم قلب بیمار، دست و پا میزنه. و بیماران دو نوع هستن: بیماری که دوا و دارو رو مصرف نمیکنه، همجور جان میده تا بمیره، یا اشتباهی دارو رو مصرف میکنه. و بیماری که خواهان شفاست، دست میزنه، دست دراز میکنه، به دادم برسید، مثل یه غریق احساس نفس تنگی میکنم، انفشار میاد، به هر کس دست دراز میکنه، تو یک کمکی به من بکن. وقتی یک مسلمانی به تو میگه که یه چیزی یادم بده، یعنی کمکم کنه، معنیش اینه یه چیز جدید یادم بده، یه مطلب خوب یادم بده. یا میاد پیشت میگه یه دعای خیری برای من بکن تا خدا هدایت هم بده. یا دست بلند میکنه بالا بدون واسطه، میگه که خدایا خودت کمکم کن، من توش موندم، تو زندگیم موندم. خداوند در 3 جای قرآن به این 3 قلب اشاره کرده. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، قلب مرده. و ما ابرئ نفسی ان النفس لاماره بالسوء. نفس اماره، اماره یعنی دیگه خیری توش نیست، نفسی که از بین رفته. و شیطان اون نفس غنی رو تهی کرده از ایمان و اخلاق، هر چی بوده غارت کرده، چپاول کرده، به یغما آورده. مثل یک خانه آبادی میمونه که شبیخون بهش زدن، همه امکانات اون خانه و سرمایه ها و اجناس قیمتی اون خانه رو چه بردن و در و پیکرش هم کندن بردن. یه خانه خرابیه، به گفته خودمون کلنگی. آیا دیدی که دزدی بره به طمع اونجا رو در و پیکر نداره، هر چی داشته بردن. دیگه شیطان کاری به این خانه هم نداره، چون تا ذره ایمان و تقوا بوده تو این دل و تو این نفس، همه رو برده. دیگه خیالش جمعه که اونجا چیزی نیست. این نفس مرده است. اما نفس زنده، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک راضیة مرضیة فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. ای نفس مطمئنه، ای کسی که به درجه مطمئنه رسیدید، اونقدر اعمال خیر و نیتهای خیر و اخلاص و تقوا و برنامه‌های خیر تو زندگی تو هست که این دل تو مطمئن کرده، آرام توی این دنیای پر آشوب و پر سر و صدا احساس میکنی که تو بهشتید. آیا میشه انسان در دنیا باشه اونقدر قلبش حیات داشته باشه، اونقدر قلبش با تقوا باشه و خدا ترس باشه و عشق خدا و رسول خدا و بندگان صالح خدا و دین خدا در دلش باشه که تو دنیا احساس بکنه که بهشتیه؟ اگر اینطور نباشه کلاهمون پشت معرکه است. علما میگن اگر ندونی در دنیا که تو بهشتی هستی، بدبخت شدی. و خیلی از صحابه این اطمینان رو از رسول خدا صلی الله علیه وسلم گرفتن، از جمله عشره مبشره به بهشت.
تو دنیا بودن، کارهای انجام دادن، پیامبر بهشون گفت شما بهشتی هستید. بچه های ما میدونن عشره مبشره به بهشت چند نفره؟ 10 نفر. کیان؟ ابوبکر رضی الله عنه، عمر رضی الله عنه، عثمان رضی الله عنه، حیدر رضی الله عنه، سعد رضی الله عنه، سعید رضی الله عنه، طلحه رضی الله عنه، زبیر رضی الله عنه. غیر از اینا هستن بلال رضی الله عنه، عکاشه رضی الله عنه. مگر رسول الله صلی الله علیه و سلم به بلال نگفت رضی الله عنه که چه کاری کردی من صدای خشخش نعلین تو بهشت پیشاپیش خودم شنیدم؟ به همین سیاه‌پوست برده که چون کالای بی ارزش خرید و فروش میشد، حق انسانیت نداشت. تو چه کاری کردید که من صدای خشخش نعلین تو پیشاپیش خودم تو بهشت شنیدم؟ هرچی فکر کرد چه کاری کرده؟ گفت نه حتما یه کاری کردی. گفت تنها چیزی که شاید بتونه دستگیرم باشه اینه که هر وقتی وضوم باطل می شده میرفتم وضو میگرفتم دور از سنت وضو میخوندم. یعنی همیشه طول شب و روز من با وضو بودم. به نظر شما کسی که طول روز با وضوست در مذهب شافعی رحمت الله علیه، اگه مرد نامحرمی با زن نامحرم، حالا زن خودش باشه یا زن دیگه، ناخودآگاه بدون شعور، بدون احساس، بدون قصد پوست دستش به پوست دستش بخوره، وضوش باطله. به نظر شما بلال مواظب وضوش نبوده که پوست دستش به پوست نامحرم نخوره؟ چنین شخصی که با وضوش مواظب وضوشه، شما فکر میکنی شراب میخوره؟ زنا میکنه؟ ربا میخوره؟ اون که دیگه وضوی آدم باطل نمیکنه، اون ایمان رو باطل میکنه. مگر اینا چه کاری انجام میدادن؟ ما نمیتونیم نبی باشیم چون نبی یک نفر بود و خاتم انبیا بود. تمام شد دیگه. بعد از نبی ما صلی الله علیه وسلم دیگه نبی وجود نداره. اما همه ما میتونیم مثل نبی باشیم. اصلا ما میتونیم ابوبکر باشیم. ابوبکر در اسلام یک نفره، جایگاهش مشخصه. اما میتونیم مثل ابوبکر باشیم یا نمیتونیم؟ ابوبکر چه کار کرد که بهشتی شد؟ مثل نبی شد. نگو من نبی هستم ولی مثل نبی شد. عمر مثل نبی شد. آیا مثل نبی بودن، نبیگونه بودن میسر هست یا نیست؟ میسره. ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر. خدا داره فریاد میزنه تو قرآن، ما قرآن را آسان و میسر در دسترس همه قرار دادیم. آیا کسی هست که با قرآن منو ذکر کنه، منو یاد کنه، قرآن و برنامه زندگی خودش قرار بده؟ آیا خانه ای هست که قرآن توش نباشه؟ تو همین سفر عمره افتخار نصیب شد تعدادی از، البته کاروان ما رو نبرده، خودمون با تعدادی از دوستان رفتیم چاپخانه ملک فهد، بزرگترین چاپخانه در دنیا، چاپخانه قرآن. با تعدادی از دوستان حالا رفتیم اونجا. این چاپخانه سالی 12 میلیون نسخه قرآن، اندازه های مختلف تا خط درشت، سالی 12 میلیون نسخه فقط این چاپخانه چاپ میکنه. صحیح ترین، دقیق ترین، اونقدر روش کارشناسی شده و قرآن‌های حرمین رو تأمین میکنه به اضافه جهان اسلام. و 90% این قرآن‌ها رایگان توزیع میشه در دنیا. 10%ش قسمت فروش داره تو خود مجمع، همون قسمت یک قسمت فروش داره با نرخ 1/3 قیمت. آیا قرآن درست خریدین؟
60 ریال رفتیم تو مکه سوال کردیم 150 ریال. تو خلال این 12 سالی که این چاپخانه راه افتاده 220 میلیون قرآن چاپ شده و توزیع شده تو جهان اسلام. 220 میلیون. پاکستان داره چاپ میکنه، مراکش داره چاپ میکنه، مصر داره چاپ میکنه، ایران داره چاپ میکنه. بعد قرآن به زبانهای مختلف دنیا ترجمه شده، همونجا داره چاپ میکنه دوباره. اگر رفتید برید انشالله حتما این چاپخونه رو ببینید. الا به ذکر الله تطمئن القلوب. در این چند سال اخیر بشریت به خاطر که روانش رو آرام بده و روحش رو آرامش بده و نفسش و جانش و دلش رو تسکین بده، آرام بکنه، از این پریشانی و پراکندگی و دربدری جمعش بکنه، رو آوردن به کتاب‌های روانشناسی. و سبحان الله هرچی کتاب‌های روانشناسی و مرکز مشاوره‌ای بیشتر میشه در دنیا، آمار خودکشی‌ها و سکته‌های قلبی و مغزی بیشتر میشه. در اروپا میگن هر 500 متر رو نمیدونم 1 کیلومتر یک مرکز مشاوره‌ای. روانشناس خودش هم داره خودکشی میکنه، پروفسور داره خودکشی میکنه، داره سکته میکنه. یکی از مرگ‌های آخر الزمان پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده الموت المفاجع، مرگ ناگهانی یکی از علامت آخر الزمانه که در آخر الزمان مرگ ناگهانی زیاد میشه. مفاجعه. یک دفعه خبر دیدم فلانی مرد، چی شد؟ دست رو دلش گذاشت تموم کرد. تو خواب یه آهی کشید تموم کرد. نشسته بود یک دفعه گفت آه، تموم کرد. دست رو دلش گذاشتن تموم کرده. اما تو صدر اسلام برو بگرد، چند تا آمار خودکشی پیدا میکنید، چند تا آمار سکته پیدا میکنید. شنیدید که کسی سکته کرده در زمان پیامبر صلی الله علیه وسلم؟ همه تو جهاد شهید شدن. و خالدی که رضی الله عنه تو بستر مرگ جون میداد احساس شرمندگی میکرد، میگفت خدایا این همه جهاد و جنگ و آثار ضربه و نیزه و شمشیر در راه تو، الان من مرگ شتر دارم میمیرم تو بستر. کلام مردان بزرگه، کلام شیخ امام بود همین، کلام شیخ زیه هم همین بود. تو آخرین صحبتهاش گفته بود که مرد نر امت محمد زشت کمتر از گوسفند نر باشه. این کلام خیلی کلام بزرگی ها، همه کس نمیتونه بگه این کلام. گفته بود مرد نر امت محمد صلی الله علیه وسلم براش ننگه که کمتر از گوسفند نر باشه. گوسفند نر رو چاق و فربه میکنن برای روز عید قربان که قربانی بکنن و بعد گوشتشو با ساطور میزنن، تکه تکه میکنن، استخوناش تو بشقاب تقسیم میکنن در خونه ها.